منع تردد وسایط نقلیه آلوده‌زا در هرات. مسئولان محیط زیست هرات با همکاری اداره ترافیک این ولایت از گشت و گذار وسایط دودزا و پر سر و صدا در سطح شهر این ولایت جلوگیری می‌کند. مسئولان اداره محیط زیست این ولایت میگویند که این تصمیم به منظور کاهش آلودگی‌های صوتی و اقلیمی روی دست گرفته شده است. در کنار این همچنان مسئولان این اداره میگویند که از تردد وسایط نقلیه‌ای که از چراغ‌های غیر استاندارد و یا چراغ‌هایی که باعث مزاحمت دیگر عبور کنندگان از مسیر می‌شود نیز جلوگیری صورت می‌گیرد. ما برای در نظر گرفته شده که ما به گونه بارودگی‌های هوا، بارودگی‌های صوت و بارودگی‌های نور نبگوییم و شهروندان علمی وسایط و وسایلی که دارند اینا رو یا ترمیم بکنن یا اینکه توسط مدیریت محترم ترافیک و ریاست وزارت محیط زیست ولایت هرات توقف داده خواهد شد. از سوی هم مسئولان در اداره ترافیک هرات میگویند که برای کاهش آلودگی‌های صوتی و محیطی و همچنان تنظیم عبور و مرور این طرح مؤثر واقع خواهد شد. یک سیستم محیط زیست آلوده می‌سازد، دوم فضای محیط زیست، سیستم صوت، این موضوعاتی که در رابطه به تکنیک موتور از قبیل علائم اشارات که از طرف شب باعث بروز حادثه ترافیکی نشه، اینا را هم ما کنترل جدی داریم و همه روزه با همکاری اداره محیط زیست و پرسنل تنظیم مدیریت ترافیک تلاش جدی میکنیم که انشالله در آینده نزدیک ما از اینا بتونیم جلوگیری کنیم. با این حال شهروندان هرات با استقبال از این اقدام اداره محیط زیست میگویند وسایط تولید کننده آلودگی ها باید از سطح شهر جمع آوری شود. این بسیار کار نیک و خوبیه که باعث ازی میشه که مردم مزاحمت به مردم میشه و این بسیار کار نیکه و از امارات ما خوشحالیم که این کار میکنه که باعث ازی میشه که همین سکلاب و موتورهای فرسوده که داره باعث آلودگی هوا میشه، همین آلودگی هوا از بین میره. ما خیلی خوشحالم از امارات که این کارو میکنه. قابل تذکر است که مسئولان اداره محیط زیست و ترافیک هرات میگویند که این طرح به صورت دوامدار تطبیق خواهد شد و با متخلفین برخورد قانونی صورت خواهد گرفت. اسماعیل صفا، رادیو حریت، هرات.